the law. I got no pistol, ain't got no sword. I got no army, ain't got no land. Ain't got nothing but the stone that's in my hand. Stone in my hand, stone in my hand. Ain't got nothing but the stone that's in my hand. You say you want a revolution, we'll get on board. We'll start a new crusade, we'll start a holy war. Don't need no order, don't need no plan. I don't need nothing but the stone that's in my hand. Stone in my hand, stone in my hand. I don't need nothing but the stone that's in my hand. سلام سلام سلام. برنامه خلاصی فرهنگی فکر کنم برنامه پنجمشه. من کیان آذر و همراه الیا تاوش این برنامه رو به شما تقدیم میکنیم. الیا با یک شکل و شمایل جدیدی اومده، خود منم نمیدونم چرا به چه دلیل هست و همینجوری خیلی هم خوبه که این حرف میزنم و من همش صحبت میکنم. خب هفته گذشته چجور بوده و بشینید پای برنامه ما، بریم و یه ویدیو ببینیم و برگردیم تا بهتون بگیم تو این برنامه چی براتون آماده کردیم. بریم و بیاییم. خب الیا، جریان این چسبه چیه؟ چرا چسب زدی در دهنت؟ میخوایم سر مسئله اول که موضوع اولی که انتخاب کردیم صحبت کنیم با هم دیگه، درش بیار تا میخوایم راجع به اسلامی تر کردن مدارس با هم صحبت بکنیم. یعنی چی اسلامی تر کردن مدارس؟ نمیدونی تو، پس من بگم. آره، گفتن که میخوایم مدارس رو اسلامی تر بکنیم، مثل اینکه اسلامی بوده میخوان اسلامی ترش بکنن و رفتن سراغ مدارس. میریم با هم یه ویدیو میبینیم ببینیم چیه جریان. اصلا یه ویدیو انتخاب کردیم با هم ببینیم و برگردیم و بعد مفصل سر اسلامی تر کردن مدارس با هم صحبت میکنیم، من و تو با هم دیگه. چرا باید ما نماز بریم و بیاییم؟ اونا که نماز خوندن به کجا رسیدن؟ پدر مادر با بچه هاشان در این رابطه درگیرن. بلند شو برو نماز بخون. این میگه ولش کن الان خوابم میاد، خستم، حالا بعدن. کنکور مهمتره، تست، درس. باید سوال میکنه از پدر مادرش. بعضی هم شاید جرأتش نکنه این سوال کنن. من از قول شما این سوال کردم، به این سوال میخوام پاسخ بدیم. چرا ما باید نماز بخونیم؟ نماز تشکر از خداست. خدا اگه لب به ما نمیداد، کوچیک بودید نمیتونستید بمکید و بخورید. نماز با سفرن تو عقلتان میریختن یا با شلنگ میریختن تو عقلتان. بعد بزرگ شدید با این لبا حرف میزنید. الان لب نداشه، نمیدونی چی میخوای بگی. که این لب تنظیم میکنه حرفاره. قدیم میگفتم ب مثلا، میخوای بگی میم مثلا، گوه آقا لبا میچسبه، کم میچسبه. این تنظیم کننده است. این مثلا چیزی میزنن از این بگید. آره این تنظیم کننده است. این لب تنظیم کننده است. هیچ بوسه ایم دیگه نبود. آدم پدرش رو ببوسد، مادرش رو ببوسد، چقدر دیگه نبود دیگه. همه چی این لب چقدر خوبه. حالا مکمی دارم برای چی میخندید شما؟ هنوز زوده، حالا انشالله. خب خدا داده برای یه چیز خوب. خب برگشتیم. الیا جان اینو درش بیار تا سر اسلامی تر کردن مدارس حالا نه وجدانن گفته بودی من زیاد حرف میزنم. من زیاد حرف میزنم. من چسب بزنم که بگم باور کنی من زیاد حرف نمیزنم. این همه زیاد حرف میزنه. دیگه اسلامی کردنم شاخودم که نداره. بخیر قرار مدارس اسلامی بشه دیگه. 31 ساله جمهوری اسلامی زورشو زده اسلامی بشه. دیدیم هم چقدر شده دیگه. شده حالا یا نشده؟
میگم دیدیم چقدر شده. خب پس منظور چیه گفتن که اسلامی تر میخوام بکنن؟ چه میدونم تو موضوع معرفی کرد چیکار میخوام بکنن اینجوری لب و اینا. آره چیکار میخوام بکنن؟ تو نمیدونی. نه من اطلاعی ندارم تو این زمینه. آها گفتن که میخوایم روحان به اصطلاح آخوند اعزام بکنیم به مدارس و باید نظارت بیشتری داشته باشیم روی درس ها و کلا رفتار و کردار دانش آموزا و باید حواسمون به مدارس باشه. حتی دوربین های مدار بسته گذاشتن. فکر میکنی چرا این کار رو میکنن؟ خب میخوان اسلامی تر بکنن مدارس. چه چی به چی بشه؟ که این خانمه هست پشت تصویر میبینی مچشو برده بالا آره. دستشو اینجوری کرده. آره تصویر آشنایی هست. آره میخوان که این نظیر این خانما بشینن سر جاشون. آره. آره همون جنبش زنان که هفته قبل ما گفتیم وجود نداره. میخوان مدارس رو اسلامی بکنن، اسلامی تر با اعزام آخوندهای به مدرسه برای اینکه مدرسه اسلامی بشه و همین خانمایی که پشت سر ما میبینی بشینن سر جاشون دیگه صداشون در نیاد. خب ما یه نمونه از این اسلامیزه ها رو که فرستادن مدرسه الان پخش کردیم و اومدیم دیدیم که چه صحبتایی میکنه سر کلاس برای کسایی که راهنمایی هستن زیر سنم هستن و چه صحبتایی میکنه. خب اصلا خود اسلام کلا همینه میدونی که به جز این مسائل اصلا به مسائل دیگه نمیتونه بپردازه. اما ما فکر میکنیم که این هستش که جمهوری اسلامی میخواد از پس این نسل بر بیاد و دیده کلی افسار این قضیه از دستش در رفته و باید دانشگاه و مدارس رو سفت و سخت ببنده تا بتونه جلوی این نسل رو بگیره و گفته که یکی از سران رژیم هم ادعا کرده بود که بچه‌ها که وارد مدرسه و دانشگاه میشن از اون طرف میان بیرون یک آدمایی هستن که اصلا نمیخوره به قول اونها به جمهوری اسلامی و به حکومت اسلامی. تو خود بگو میخوان جلوی این مسئله رو فکر کنم بگیرن. اجازه هست من حرف بزنم؟ آقای اون وقت خانومه که دارین برنامه رو نگاه میکنین دفعه بعد دوباره نگی من زیاد حرف زدم. اول همین ویدیو اگه دقت کنید اولش میگه که بچه ها میخوان، خانواده ها میگن مثلا اگه بگن میگن که نمیگن، میگن پاشو برو نماز تو بخون، بچه میگه درس دارم، مشق دارم، بابا وقت ندارم، حوصله ندارم. همون اولش خودش میگه خلاصه تو این 31 سال چقدر موفق شدن که مدارس رو اسلامی بکنن. اما مسئله اینجاست که ما شاهد تحرکات زیادی توی مدارس بودیم، دانش آموزا شعارنویسی میکنن، به هر ترتیب کارهای مختلفی انجام میدن و توی اعتراضات پارسال هم به اصطلاح شریک بودن و شرکت میکردن. تعدادی رو متاسفانه داشتیم که 12 سال حتی کشته شدن توسط جمهوری اسلامی. اما جمهوری اسلامی باز این تیرش هم به سنگ میخوره. بریم یا نریم؟ هر چی تو بگی. کی؟ من؟ کی؟ بریم، خسته نشده باشن از حرفامون. هر چی تو بگی. اوکی بریم.